24 سال پس از قتل ملا محمد ربیعی، امام جمعه اهل سنت کرمانشاه، وزارت اطلاعات همچنان از ارائه هر گونه توضیحی درباره قتل او سرباز می‌زند. عایشه مفاخری، همسر ملا محمد ربیعی، در مصاحبه با رادیو فردا میگوید که در مراجعاتش به وزارت دادگستری و مجلس شورای اسلامی به او گفته شده همسرش قربانی قتل‌های زنجیره‌ای از سوی وزارت اطلاعات است، اما شکایت خانواده و پیگیری‌های او نتیجه‌ای نداده است. ملا محمد ربیعی، معروف به ماموستا ربیعی، 12 آذر ماه 1377 در کرمانشاه به قتل رسید و وزارت اطلاعات مسئولیت قتل او را همچون قتل ده‌ها دگر اندیش، منتقد، نویسنده و مترجم دیگر که در آن دوره زمانی هر یک به گونه‌ای مشکوک اما معنادار به قتل رسیدند بر عهده نگرفت. اعتراضات مردمی به قتل ماموستا ربیعی بیش از 12 کشته و صدها بازداشت در پی داشت. با عایشه مفاخری، همسر ملا محمد ربیعی، در ایران من فرشته قاضی درباره جزئیات قتل همسرش و تبعات این قتل گفتگو کردم که در ادامه میشنوید. ماموستا ربیعی سال 75 مرتب موضوع را از طرف سازمان خودت میدونی دنبال میکردن. مرتب می آمدن گزارش میخواستن، این میخواستن، اون میخواستن. مرتب ماموستا ربیعی را تحت نظر داشتن. مرتب میخواستن اونجا میوردن یه سوالی داریم از سازمان اطلاعات، یه سوالی داریم از شما. می آمد میگفتم چی گفتم؟ گفتم برای اصلاح جامعه از من میخواستن. حقیقت بعض چیزایی نمیشه گفت، ولی خب یه سال 75 یه فیلمی داشت به اسم فیلم امام علی. مرتب مردم احتراز میکردن ماموستا چرا شما هیچی نمیگی با مسئولان دولت، به ما بچهای ما توی دانشگاه، توی مدارس، توی دانشکده ها، توی همه جا به بچهای اهل سنت توهین میکنن، چرا شما سکوت کردی؟ این هم در آبان 75 یه نامه نوشت به رئیس سازمان اطلاعات و سازمان آموزش و پرورش، رئیس کل آموزش پرورش به کرمانشاه. گفت بابا ما برادر بودیم در جنگ، در انقلاب، در این همه جا ما بودیم، برای این ملت وظیفه داریم زحمت بکشیم. چرا شما اخلالگری میکنید؟ چرا بچه‌ای که نمیدونه هیچی در میرسه دانشگاه میخوانه، دست میخوانه، چی میدونه از مسائل سیاسی اینا؟ شما هر مسائلی هست در مورد اجتماع، در مورد دین، در هر مشکلی هست، من نماینده این مردمم، من خطیب جمعه این مردمم، من حاضرم با شما مذاکره کنم، حرف بزنم دلسوزانه و بریا. ولی متاسفانه روز 12 آذر که دوشنبه 12 آذر، شب سه‌شنبه 13 آذر، ماموستا ربیعی ساعت تقریبا 11 صبح بود. یکی با ماموستا توی خانه اتاقش حرف میزد، منم یک اتاق دیگر بودم. خیلی طولانی حرف زد. منم آمدم با اشاره گفتم کیه؟ گفت فلان کس از سازمان اطلاعات به من زنگ زده راجع به نامه‌ای که نوشتم، جواب نامه دادم. بعد این صحبت کرد، خلاصه ساعت 12 اینا یه دوستی آمد خانه من، گفت فلان کس برای اون دوست من تمام حرفایی که با مردی که از سازمان اطلاعات با او تماس گرفته بود حرف زد، تمام اون حرفا را باز تکرار کرد، برای اون تعریف کرد. بعد ماموستا ربیعی ساعت 12:30 به قصد اداره صدا و سیما کارمند اوجا بود، رفت بیرون. در این فاصله از ساعت تقریبا 12 یک بعد از ظهر تا ساعت 5 بعد از ظهر یکی مرتب با من تماس میگرفت، زنگ میزد خانه. اون وقت موبایل و اینا نبود، همون تلفن ثابت خانه بود. مرتب زنگ میزد، خانم ماموستا کجاست؟ میگفتم اداره است. اگر اداره نباشه کجاست؟ گفتم نمیدونم، حتما کارهای متفرقه بیرون داشته. مرتب 20 دقیقه، یک مرتبه، نیم ساعت، یک مرتبه مرتب زنگ میزد خانه من. هر وقتی این زنگ میزد من دست و پا میلرزید. میگفتم آقا چیکار داری؟ توی اداره است. اگر اداره نباشه کجاست؟ گفتم نمیدونم، حتما کارهای متفرقه داشته، توی رفته بیرون. 5 بعد از ظهر 12 آذر ماه دیدم یکی زنگ زد با خیلی ذلیلی، گفت اینجا کجاست؟ زنگ زد خانه. گفتم آقا کی میخوای؟ گفت اینجا کجاست؟ تو کی هستی؟ تو کجاست؟ گفتم آقا شما تلفن ما را گرفته، کی میخوای؟ یک لحظه متوجه شدم آیا ربیعیه
جیغ کشیدم کجایی، چرا اینطور؟ گفت نمیدونی خیلی خستم، نمیدونی خیلی چیز با زمان کردی، گفت خیلی حکم کردی، گفت خیلی خستم، خیلی ناراحتم. گفتم برای چی شده؟ گفت ماشینم یه مردی به اسم عباس رامسری ماشین ما برده اونجا داده به یکی توی دیزل‌آباد هستم، توی دیزل‌آباد 3 مرتبه 4 مرتبه. خیلی حرفاش نمیشناختم، صداش خیلی صداش در هم بود. گفتن چرا دیزل‌آباد کجا؟ دیزل‌آباد برای چی؟ گفت ماشین رو بردن دیزل‌آباد. معذرت میخوام یه بچه کوچیکی داشتیم، گفت یه بچه دختر مبره بیار باش حرف بزنم. گفتم تو مریضم، تو سالم بودی رفتی بیرون؟ گفت نه خیلی بدم، خیلی حالم بده. هرچی گفتم دیگه صداش قطع شد. من از اون وقت آمدم به بچه هاش گفتم نمیدونم چرا رو به بیرون. حالا گفته توی دیزل‌آبادم ماشین ما یکی برده داده به یکی دیگر که از ساعت تقریبا 8:30 شب من منتظر مرتب به دوستان با آشنا گفتم رو گفته مریضم، گفته حالم بد شده، حالم چیه. 9:30 شب ما تمام شهر کرمانشاه با بیرون اورژانس خلاصه باخت در بیرون همه جای کرمانشاه جاده گشتیم، ربیعی نبود. این مردم که مرتب نیم ساعت یک مرتبه زنگ میزد، اینو مرتب پشت تلفن بود زنگ میزد. کجاست؟ با فارسی حرف میزد. میگفتم آقا چی میخوای از سر ما؟ جنازه آقای ربیعی همون شب پیدا شد. خانم مفاخری در چه وضعیتی بود؟ عاقبت در 2 خیابان پشت سر خانه خود من جنازه را بودن گذاشته بود. اونجا جنازش هنوز گرم بود، دید کسایی که رفته بودن بالای جنازش. پایین ماشین آورده بودن، پایین جنازه را گذاشته بودن روی زمین، چراغ ماشین را گذاشتن روی نما، امامش گذاشتن زیر سرش، قباش کشیدن روی چشم روی سرش و عینکش گذاشتن پالوی دستش. با دید اونایی که رفتن برای سرش. وقتی فهمیدن اینطور معمولا توی یک خیابانی پیدا شده، جنازش پیدا شده، ریختن. آمدن از من سوال کردن، ماموسا را بردن جای کشتن، جنازش گذاشتن. خود مامورای دولت، مامورای نیروی انتظامی آمدن از ساعت 1 شب از من سوال کردن خانم شوهرت بردن کشتن، بردن جایی کشتن گذاشتن، اینجا شما با کی مشکوکی؟ من نفهمیدم. گفتم نمیفهمم، ولی ساعت 5 بعد از ظهر غروب زنگ زده، خیلی حرفاش در هم بوده. حرفاش مثل انسان ظالم نبوده، مثل جای شکنجه باشه، مثل جای کنترل باشه، مثل جای گرفتن باشن. گفتن نمیفهمم. گفت خانم این مامور نیروی انتظامی به عنوان بازجو سوال از من کرد، گفت خانم شوهرت بردن شهرکی به اسم شهرک تعاونی. اون اینطور گفت، ولی خود ربیعی گفت توی دیزل‌آبادم. مامور نیروی انتظامی به من گفت خانم خودت نزن، گریه نکن، خانم شوهرت بردن جای کشتن گذاشتن اینجا. بعدن جنازه را شب ندادن به ما. ولی این خود کشته بودن؟ با چی کشته بودن؟ بله آثار آمپول بالای روی پاش معلوم بود. بعدن آثار آمپول کشیدن توی گردنش آثار بود. بعد کمربند ماشین با کمربند ماشین بسته بودن. این کمربند ماشین بعدن بعد از 20 روز ما رفتیم ماشینش دیدیم، کمربند ماشینش یک وجبش مانده بود. این باعث درگیر شده بود. نمیدونم چی کارش کردن. کمربند ماشین صندلی شاگرد صندلی خودش پاره شده بود. اینا پاره دیگر اون ورزشکار بود، اما با اون سادگی تسلیم نمیشد. این دیگر نمیدونم درگیری شده بود، نمیدونم بسته بودنش، نمیدونم. پزشکی قانونی گفت چی بهش تزریق شده؟ پزشکی قانونی طی کرده. پزشکی قانونی با پیش اونایی که رفتن دورش، پزشک قانونی گفته بود کشته نیست. حالا توی پروندهش نوشته بر اثر قلب حاد هم نوشته. اون پزشک قانونی هم نوشته قلب و عروقی حاد نوشته، مرگ طبیعی نبوده، سکتم نبوده. پزشکی قانونی گفته بود قلب و عروق حاد یعنی چی؟ یعنی اولش چیزی داشت، یعنی دیگر این بر اثر چیزی طبیعی نبوده. من واقعا از دوستان انسانیت، دوستان بشریت، دوستان حقوق انسانیت میخوام خون اینا پامال نشه. و واقعا من از کسی ترس ندارم. چرا شوهر ما بردن کشتن، من ترس داشته باشم؟ از چی بترسم؟ از مرگ؟
اون شیری، اون عالمی، اون شاعری، اون سخنوری، اون دان اهل قلمی بردن کشتن. من از چی بترسم؟ خانم مفاخری، قبل از اینکه ایشون رو بکشن یک بار هم گویا یک جایی برده بودن برای بازجویی. بله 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 بله. این بله چی بود؟ اون روزی یک نفر آمد به اسم آقای دانشی، البته نام مستعار، معاون سازمان اطلاعات کرمانشاه بود در امور اهل سنت. آمد گفت حاجی آقا ربیعی، من کاری دارم، یه حرفی دارم، نمیشه توی خانه، میرم، میشه بریم توی اداره؟ گفت چرا نمیشه خانه؟ گفت نه دوست دارم با هم بریم. این رفت ساعت تقریبا بعد از ظهر بود، ساعت 20 دقیقه الان حضور ذهنم نیست. این بردن من خیال کردم بردن سازمان اطلاعات. بعد بردن، گفت آمد، وقتی برگشت گفت فلان کس من صدا کرد و عروساش صدا کرد با بچه‌هاش، گفت رو کرد از کتابخانه‌اش، گفت به خاطر خدا، به خاطر این کتابام بچه‌ها را نذاری بره بیرون. گفتم چی شده؟ گفت هیچی، من برای وحدت دعوت کردن، ولی من بردن از شهر بیرون، بردن یه جایی گفتم بیستون. من خیال کردم سازمان اطلاعات کرمانشاه توی بیستونه، نفهمیدم توی شهره. اونجا جاده‌ای بود، خاکی بود مسطح، هیچی نبود اونجا. وقتی رفتیم توی زمین دیدیم توی کف زمین یه دری باز شد. بعد این خودش برای من تعریف میکنه، دری باز شد، من از زیر زمین کوههای بیستون رفتیم پایین. فلان کس یه جایی بود. گفتم برای چی تو را بردن اونجا؟ من خیال کردم همون. گفت از برای وحدت حرف زدن با من، ولی خدا به من رحم کنه. گفت 3 نفر بودن، یکی از من سوال میکرد، یکی پشت شیشه گزارش میداد، یکی مینوشت. این گفت یعنی خودش وحشت کرده بود. گفت اونجا شروع کردم از قلبم قرآن خواندم. گفتم ای بیچاره همه روی، تازه تو کشته شدی، تازه بر نمیگردی زن و بچه ببینی، خدا به من رحم کنه. ولی الحمدلله ختم بخیر شد. خدا شاهده، به روز جزا اینا حرفای اون مرحوم است. من با هیچ کس دشمنی ندارم، با هیچ کس چیزی نه، با اون کسی دشمنی دارم که با شوهرم دشمنی داشت. خانم ربیعی، بعد چه اتفاقی افتاد؟ بعد گویا شما رو تحت فشار گذاشته بودن که اعلام کنید که سکته قلبی بوده، چیزی امضا بکنید. موضوع چی بود؟ نه برای من نه، پسرش بردن، پسر بزرگش برده بونده دیگه. هرچی گفتن نمیدونم، چون من اطلاعات الانم دقیق ندارم، خدا میدونه. الانم برای من نگفته، از ترس بوده، از هرچی بوده نگفته برای من. ولی در اون مدت 40 روز دور خانمان محاصره بود، مرتب تهدید ما میکردن. حتی شب 40 ما مراسمی آنچنان نداشتیم، ولی مردم خودش می آمدن می رفتن، برق محله و برق خانه ما قطع کردن. خلاصه تهدید میکردن در اون مکتب، هر چی از دستشان آمد بنده خداها کوتاهی نکردن در قبال ما. چگونه همان این بود، دلسوز بودیم، بی‌ریا بودیم، حقوق نمی گرفتیم از کسی، برای مردم، برای جامعه، برای دین، برای همه چیز که عقیده و مرام خودمان بود، همسرم درست کار میکرد. خانم ربیعی، مردم خیلی خوب نیست. نه خواهش میکنم. مردم هم تظاهرات کرده بودن بعد از کشتن بله، مردم زندانی خیلی کشته زیاد، زندانی خیلی. بعضی از زخمی ها هیچی نبود، نشان دولت چیز برده بودن، خانه خودشان تیمار کرده بودن، دوا کرده بودن. بعضی از زخمی ها را نذاشته بودن کسی بفهمه. بعد به شما در نهایت چه پاسخی دادن؟ وقتی پیگیری کردید، شکایت کردید، در نهایت به شما چی گفتن؟ اینا بعد از مدتی، این آقای کسی به اسم آقای احمدی بعداً در خبرکان بود، رئیس دادگستری بود، با عده از این بازپرسا و از اینا یک تیمی آمدن خانه، گفت داستان سرایی کرد برای من و بیا یه امضا بکن و یا رضایت بده و چیزی سکته کرد. گفتم آقا شما سهله، حضرت جبرائیل انبیا شوهر من کشته شده، کشتتش من شما را قبول ندارم، از هیچ هم نمیترسم، شما شوهر من کشتی، الان آمدی داستان سرایی برای من میکنی؟ آقا من نه امضا دارم نه هیچی، شوهر من کشتی، دو پرونده من پیش شما نیست، پروندم پیش خدا هست، خدا میخواست، خدا میخوام دادرس اون باشه. بعدا دوران آیه خاتمی فرستاده بودم خانم که ما پرونده رسی میکنیم فلان اینا. در دوران آیه خاتمی من دنبال کردم، پروندم
رفتم سازمان مجلس اونجا شکایت کردم در قتل دوران سعید امامی که اون وقت پرونده رو می‌خواستن. رفتم اونجا، رفتم پیش آقای شوشتری نبود، وزیر دادگستری بود، آقای بود مدیر دفترش. توی کف دادگستری نشستم، گفتم باعثی به داد من برسی. خلاصه آقای ایزگولی بود، کسی مدیر دفترش بود، گفت خانم برو دیگه، تازه برای شما کاری نمیشه، شوهر تا کشتن. رفتم وکیل پیش وکیل، خلاصه کاری برام نشد. گفتم خانم برو خانه دیگه، برات کاری نمیشه. آره اینطور بود، ولی خودشان اعتراف کردن که شوهر ما کشتن واقعا. آره والا حتی توی دادگستری تهران، توی دفتر وزیر دادگستری اینو بهم گفتن، توی قسمت امنیت مجلس شورای اسلامی بهم گفتن خانم این جزو قتلای زنجیره. حتی تا اونجا 3-4 خیلی جاها رفتم دیگر، بچم کوچک بود نتونستم دنبالش کنم. الان از خواهش میکنم از تمام رسانه ها حق این مظلوما واقعا گم نشه. ببینیم به خاطر چی، عالم دانشمند اهل قلم شاعر، خلاص همه چیز به خاطر چی؟ فقط این جرمش چی بوده من بفهمم، به خاطر این چی بوده فقط بفهمم. دلسوز ملت بوده، دلسوز سرزمینش بوده، دلسوز عقیدش بوده، به خاطر انسانی بی‌ریا بوده. به خاطر چی؟ فقط به من بگون به خاطر چی؟ به خاطر اینکه دروغ نمیگفت، کذاب نبود، میگفت ما انقلاب کردیم برای بیچاره ها انقلاب کردیم، برای توجیه به خودمان انقلاب نکردیم. انقلاب کردیم بیچاره ها به نان و نوای برسن، انقلاب کردیم کسی به سر پناهی داشته باشه.